سلام به دلهای مهربون و شکموتون. توی این کانال با غذاهای سنتی و ترفندهای خفن حال دلتون رو میخوام خوب کنم. اگه عاشق غذاهای مامان پزید سابسکرایب کنید که کلی قراره خوشمزه بازی کنیم. مواد لازم سالاد ماکارونی: 400 گرم پاستای شکلدار، 200 گرم سینه مرغ، 1 کاسه پر ماست پرچرب، 4 قاشق غذاخوری سس مایونز، 5 تا 6 قاشق غذاخوری نخود فرنگی، 4 عدد خیارشور، 2 عدد هویج، 1 عدد سیب زمینی، پیاز 1 عدد، سیر 1 عدد، نمک 2 قاشق چایخوری، فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری، پودر سیر 1 قاشق چایخوری، آویشن 2 قاشق چایخوری، 2 عدد سینه مرغ با 1 پیاز 4 قاش داخل قابلمه میریزم، فلفل، نمک، پودر سیر و آویشن رو اضافه میکنم بهش. به آب در حال جوش پاستاها رو اضافه میکنم. حدوداً 7 تا 8 دقیقه میذارم که کاملا بپزه. بعد آب کشش میکنم و میذارم تا خنک بشه. سیب زمینی رو به صورت نگینی ریز خورد میکنم. خیارشورا رو هم به صورت نگینی خورد میکنم. هویج ها هم به همین شکل نگینی ریز. 1 عدد سیرم هم رنده میکنم. داخل قابلمم سیب زمینی، هویج و نخود فرنگی رو میذارم که بپزن. له نشه، فقط در حدی که از خامی در بیاد. سینه مرغم که پخت به این شکل ریشش میکنم. من 3-4 تا جعفری داخل باغچه حیات کاشته بودم. اینا سبز شدن. چیدمشون، شستمشون و داخل سالاد ماکارونی میخوام استفاده کنم. پاستا که خنک شد داخل 1 کاسه میریزم. خیارشور رو اضافه میکنم. مرغی که ریشش کردم و به موادم اضافه میکنم. همچنین سیب زمینی، نخود فرنگی و هویجی که پختم هم اضافه میکنم. سس مایونز و ماست رو با هم قاطی میکنم. بهش آویشن، فلفل سیاه، نمک و پودر سیر میزنم و به موادم اضافه میکنم و کاملا به هم میزنم و میذارم که سسم به خورد موادم بره. اینم از آموزش امروز من. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و دوست داشته باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.